به نام خالق هستی. باشگاه 5 صبحی ها، فصل 15، پارت 1. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. اعضای باشگاه 5 صبحی ها درباره 10 تاکتیک نبوغ مادام العمر آموزش می‌بینند. اگر می‌دانستید رسیدن به آن نیازمند چقدر تلاش است، نامش را نبوغ نمی‌گذاشتید. میکلانژ. در حالی که اتومبیل عادی و نه چندان گران قیمت با راننده آستین کوتاه در ترافیک سنگین شهر چند میلیونی توقف می کرد و راه می افتاد، میلیاردر گفت سائو پائولو خیلی جای خاصیه، مگه نه؟ این بار هم مثل جزیره موریس روی صندلی شاگرد نشسته بود. 3 هم قطار تازه در فرودگاه فرود آمده بودند و به سمت هتل کوچکی در مرکز پایتخت تجاری آمریکای لاتین می رفتند. هنرمند در حالی که دوباره چشم بسته غیب می گفت خاطر نشان کرد شهر بزرگیه. کارآفرین با اشتیاق گفت خیلی ازتون ممنونیم که ما رو برای ازدواجمون به برزیل آوردید. هنرمند اضافه کرد ممنون برادر. کارآفرین در حالی که با نگاهی گرم به نامزدش اشاره می کرد گفت ایشون واقعا دوست داشتن مراسم عروسی روی ساحل املاک شما در موریس برگزار بشه. هنرمند هم اعلام موافقت کرد. درسته، اونجا واقعا بهشت بود. کارآفرین توضیح داد و حقیقتش خودم هم همینطور، اما دلم میخواست به احترام پدرم به اینجا بیام چون اون هم برزیلی بود. هنرمند با لبخندی تایید کرد و همسر شاد یعنی زندگی شاد. بعد نقل قولی از شخصیت خرس انیمیشن وینی پو اثر آلن الکساندر میلن گفت اگر قرار باشه تو 100 سال عمر کنی، من میخوام 100 سال منهای 1 روز عمر کنم تا 1 روز هم بدون تو زندگی نکنم. همونطور که اتومبیل از کلیساهای جامع حیرت انگیز نئو گاتیک و خیابانهایی با ساختمانهای بلند مرتبه می‌گذشت، از معبری رد می‌شد که ساختمان تاثیرگذار تئاتر شهرداری سائو پائولو را به نمایش می‌گذاشت و خیابانی را پشت سر می‌گذاشت که پارک پرشکوه ایبرا پوآرو در آن قرار داشت. کارآفرین روی صندلی عقب به هنرمند نزدیکتر شد. حرف هنرمند میلیاردر را به یاد همسر خودش انداخت. هنوز هم روزی نبود که به او فکر نکند و این سفرهای تجملاتی به مکانهای بیگانه نبودند که او بیش از همه به یاد می آورد. غذاهای عالی در بهترین رستوران‌های دنیا نبودند. ذهنش روی ساده ترین و پیش پا افتاده ترین لحظات در کنار همسرش چرخ میزد. خوردن شراکتی یک پیتزای ارزون ولی عالی با روغن زیتون روی آن. کتاب خواندن در سکوت در کنار آتش خیره کننده. پیاده روی در طبیعت، سینما رفتن در شب و خرید از سوپرمارکت. رقصیدن در اتاق خواب با موزیکی که عشق وافرشان را به یادشان می آورد و چیزهایی مثل این که همسرش چه صبورانه زبان ایتالیایی را به او یاد داد. به خرخر افتادنش وقتهایی که قهقه میزد و از خودگذشتگیش نسبت به تنها فرزندشان. میلیاردر با خودش فکر کرد زیباترین گنجینه های زندگی در ساده ترین لحظات و در اتفاقات روزانه‌ای نهفتند که اغلب ما با ناشکری بهشون نگاه میکنیم و تا وقتی اونها رو از دست ندیم قدرشون رو نمیدونیم. هنرمند در حالی که دستش را بلند می کرد تا با افتخار حلقه نامزدیش را نشان دهد، حین حرکت اتومبیل به ابراز عمق عشقش ادامه داد. رو به آقای رایلی گفت خیلی دوستش دارم رفیق.
اون طلوع زندگی منه. قبلا فقط هنرم بود که برام اهمیت داشت. میدونی نیازی به حضور کسی اطرافم نداشتم. گمونم هیچ وقت نمیدونستم عشق واقعی چیه. حالا حتی نمیتونم زندگی کردن بدون اون رو تصور کنم. کارآفرین به این فکر کرد که چقدر مورد لطف خداوند قرار گرفته. از وقتی که در سمینار سخنران شرکت کرده بود، چهارچوب‌های ذهنی، قلبی، سلامتی و روحیش به کل و به طرزی برگشت ناپذیر نوسازی شده و ارتقا یافته بودند. داشت باورهای محدود کننده ناشی از کودکی پرآشوبش را کنار می‌گذاشت و احساسات مسموم ناشی از آسیب‌های گذشته و مشکلات جاری را با سرمایه گذاری‌هایش رها می‌کرد. حالا خیلی ژرف‌تر به این باور رسیده بود که کاملاً حق با میلیاردر بود. هر یک از ما انسان‌ها بسته به سطح آگاهی، پختگی و پایداری شخصیتیمان بهترین نسخه های خودمان را ارائه می دهیم. کسانی که به دیگران آسیب می زنند خودشان از درون درد دارند. آنها به عاقلانه ترین روشی که به عقلشان می رسد رفتار می کنند. اگر قادر بودند خودشان را با راهبری، سخاوت و انسانیت بیشتری پیش ببرند، حتما این کار را می کردند. این بینش عمیق بذرهای قدرتمندی از بخشش را درون وجودش کاشته بود. وقتی برای اولین بار سخنران را در سمینارش شنید، در مقابل بسیاری از آموزه‌هایش بدبینی و مقاومت داشت. از آن دوره تغییرات شگفتی کرده بود و حالا داشت تمام آنچه را که شانس یادگیریش را داشت با آغوش باز و تمام وجود میپذیرفت. دیدن تکاملش واقعا الهام بخش بود. حالا 3 هفته از آمدنشان به روم میگذشت. در آن دوره کارآفرین صبحها ساعت 5 صبح با سرعت متغیر میدوید و به طور جدی وزنه میزد. بعدش در ساعت 5:20 از آرامش موجود در بخش دوم برای تفکر، شوق‌گذاری مکتوب و بعد مدیتیشن استفاده می کرد و در آخر در ساعت 5:40 به یک کتاب صوتی درباره یکی از شخصیت‌های هنجار شکن در عالم تجارت گوش می‌داد یا در زمینه بهره‌وری، کار تیمی و راهبری مطالعه می‌کرد. همچنین کاری انجام می‌داد که برایش سخت بود. اعتیادش به فناوری دیجیتال را که مدت‌ها روال عادی زندگی راه فرارش از ارائه بهترین عمل کرد و عامل انحرافش در حضور در لحظه حال بود شکست. طی این روزهای فوق‌العاده که از دفتر کارش دور بود، داشت با بهره‌گیری از پدیده‌ها هایپوفرانتیلیته زودگذر که میلیاردر برای کسب نتایج در حد نوابغ یادش داده بود، درخشانترین نتیجه حرفه‌اش را خلق می‌کرد. همچنین سلامت درونی را که گم کرده بود از نو به دست می آورد. هر روشی که به کار می بست با نتایج عالی همراه بود، انگار همه چیز در زندگیش داشت از نو جا می افتاد. در مقایسه با گذشته از همیشه روی فرمتر، شادتر، آرامتر و مواقعی که از هنرمند دور بود و به امور تجاریش می رسید از همیشه بهره‌ورتر بود. تمام اینها به لطف باشگاه 5 صبحی ها بود و کارآفرین درک می کرد که این روش بیشتر و بیشتر قادرش می ساخت تا در دنیای پرهیاهو، پرتنش و پر از اختلال تمرکز تجارت استعدادهای ذاتیش را محافظت کند. ساعت پیروزی با ایجاد بازه زمانی عایق شده‌ای در ابتدای روز قادرش می ساخت 4 امپراتوری درونش را بنا کند تا بعد بتواند امپراتوری های بیرونی را خلق کند. او با امید اعتماد به نفس و بخشش نویافته‌اش پیشرفتی عالی در مذاکره و دستیابی به راه حل با سرمایه گذارانش
تجربه کرد. خیلی هیجان زده بود که این آزمون وحشتناک به زودی قرار است به پایان برسد و قرار بود به زودی ازدواج کند. همیشه دلش می‌خواست شخصی خاص به زندگیش وارد شود تا لذت‌ها و موفقیت‌ها را با او به اشتراک بگذارد و همیشه آرزو داشت آتشش را برای ثروتمند شدن و رویایش برای داشتن یک خانواده را به تعادل برساند. همان خانواده‌ای که خودش در کودکی حسرتش را داشت. همان موقع که کارآفرین می‌خواست صحبت‌های متفکرانه هنرمند را در باب عشقش به او پاسخ دهد، صدای شلیکی شنیده شد. شیشه اتومبیل خرد شد و یکباره به شکل تارعنکبوت درآمد. دو مرد چهارشانه با ماسک اسکی و مسلسل روی شانه با خشونت به راننده اشاره کردند که درها را باز کند. وقتی راننده سعی کرد پایش را روی پدال گاز بگذارد و از خطر دور شود، گلوله دیگری از شیشه رد شد. گوش راننده را زخمی کرد و خون به اطراف پاشید. آقای رایلی با آرامش تمام دستور داد در رو باز کن، بذارش به عهده من، و در همان حین مخفیانه دکمه قرمزی را که زیر داشبورد تعبیه شده بود فشار داد. درها با صدای تلقی باز شدند. یکی از مردان مسلح با کلمات مقطع فریاد زد: همه پیاده شن، یالا، وگرنه میمیرید. همانطور که سرنشینان از دستورات اطاعت میکردند، یکی از مردان مسلح از گردن کارآفرین گرفت و گفت: بهت گفتیم از اون شرکت برو، بهت گفتیم اگه نری میکشیمت، بهت گفتیم اگه نری این بلا سرت میاد. ناگهان یک اتومبیل شاسی بلند دراز از همانهایی که ژنرال های جنگی در فیلم ها سوار می شوند به سرعت به صحنه نزدیک شد. 4 نفر دیگر، 2 مرد و 2 زن با جلیقه ضد گلوله و مسلح به کلت با موتورسیکلت های براق سر رسیدند. تیم حفاظتی میلیاردر خودشان را رسانده بودند. درگیری در خیابان در گرفت. چاقوها از غلاف کشیده شدند و گلوله های بیشتری آتش کردند. میلیاردر با سرعت و کارایی حیرت آور از صحنه کنار کشیده شد. هنوز هم آرام به نظر می آمد و مثل ژنرالی که یک مأموریت نظامی را راهبری می کند خیلی ساده گفت: سرنشینان اتومبیل من رو نجات بدید. اونها مثل خانواده منن. حالا یک هلیکوپتر هم بالای سرشان در پرواز بود. بله، یک هلیکوپتر حروف B5 صاد را به رنگ نارنجی روی کناره بدنه سفیدش داشت. تیم حفاظتی دولتمند به سرعت مرد مسلح تنومندتر، همان که کارآفرین را تهدید کرده بود، خلع سلاح کردند و کارآفرین را به محلی امن در اتومبیل شاسی بلند منتظر رساندند. اما هنرمند متاسفانه اثری از او نبود. کارآفرین خطاب به تیم حفاظتی داخل زره‌پوش فریاد زد: باید پیداش کنم، باید همسرم رو پیدا کنم. پیدا بود که از دیدن این صحنه‌ها دچار شوک شدیدی شده است. یکی از مأمورین حفاظتی بازویش را گرفت و با لحنی محکم گفت: همینجا بمونید. اما کارآفرین با وجود سرسختی روانی، آمادگی بدنی، انعطاف پذیری احساسی و بیباکی نو یافته‌اش که به لطف برنامه صبحگاهی جدید پیدا کرده بود، خودش را از دست محافظ تنومند رها کرد. در را که نیمه باز مانده بود با لگدی باز کرد و پا گذاشت بدویدن. با سرعت زیاد مثل یک ورزشکار خبره دوید وسط بزرگراهی که اتومبیل‌ها با سرعت از روی 4 باندش عبور می‌کردند. اتومبیل‌ها بوق زدند و تعدادی شهروند برزیلی هیجان زده که نگران سلامتیش بودند حرف‌هایی به زبان پرتغالی فریاد زدند، اما او نه، به سرعت یک غزال به دویدن ادامه داد.
وارد یک کافه شد. اثری از همسرش نبود. بعد به یک رستوران رفت. بعد در امتداد خیابانی دوید که به خاطر استیک فروشی هایش معروف بود. اثری از هنرمند نبود. همان موقع بود که کارآفرین دفتر یادداشت هنرمند را پیدا کرد. همان که تمام یادداشت‌هایش را از جلسات آموزشی سخنران و میلیاردر داخلش می‌نوشت. همان دفترچه‌ای که در دیدار تصادفی اولشان در تالار همایش، زمانی که او تاریک‌ترین دوران عمرش را طی می‌کرد، محکم توی مشت گرفته بود و هنرمند مثل یک فرشته با حضور مهرورزش به او احساس امنیت، آرامش و شادی داده بود. آنچه بعداً اتفاق افتاد بسیار غم‌انگیز بود. کارآفرین از سرعت حرکتش کم کرد و در حال راه رفتن وارد کوچه باریکی شد و آنجا خون دید. نه یک برکه خون، قطرات و رشته‌های خون تازه. فریاد زد خدایا، خدایا، نه! وحشت زده رد خون را دنبال کرد. از کنار تعدادی اتومبیل پارک شده، مادری با نوزادش داخل کالسکه و رجی از خانه‌های زیبا گذشت. از ته دل دعا کرد خدایا، خواهش میکنم نذار بمیره، خواهش میکنم. صدایی شبیه جیغ فریاد زد من اینجام، اینجا. کارآفرین به سمت صدای هنرمند بنای دویدن گذاشت. وقتی نزدیک شد مرد مسلحی را دید که هفتی را روی سر نامزدش قرار داده بود. مردک مزدور ماسک اسکیش را برداشته بود. پیدا بود که جوان است و حسابی ترسیده. کارآفرین با حالتی شجاعانه به طرف آن دو حرکت کرد و گفت ببین میدونم که نمیخوای بهش آسیب بزنی. میدونم که نمیخوای باقی عمرت رو توی سلول زندان بگذرونی. سلاحت رو بده به من، اون وقت خودت میتونی بری. من دربارت به هیچ کس حرفی نمیزنم. فقط سلاح رو بده به من. مرد مسلح میخکوب شده بود. نمیتوانست حرف بزند. داشت میلرزید. سلاح را به آرامی از روی سر هنرمند برداشت و صاف به طرف سینه کارآفرین نشانه رفت. کارآفرین با لحنی محکم و در عین حال همدلانه گفت آرام باش و همانطور به نامزدش و آدمربا نزدیکتر شد. مرد مسلح فریاد زد تکون نخور وگرنه میکشمت. کارآفرین همانطور که به چشمهای مرد مسلح خیره شده بود قدم به قدم به او نزدیکتر میشد. حالا لبخندی ملایم روی صورتش داشت. یعنی به این درجه از شجاعت و اعتماد به نفس رسیده بود. بعد از مکسی طولانی تبهکار بلند شد و ایستاد. با نگاهی حاکی از احترام عظیم و ناباوری درونی به کارآفرین زل زد و بعد پا گذاشت به فرار. کارآفرین هنرمند را با مهربانی در آغوش گرفت. عزیزم حالت خوبه؟ هنرمند در حالی که بی‌وقفه عرق می‌ریخت خودش را جمع جور کرد. من خوبم عزیزم، خوبم. میدونی تو همین الان جونم رو نجات دادی. کارآفرین جواب داد میدونم و میدونی این کار رو به این خاطر نکردم که قرار ازدواج کنیم. تو رو نجات ندادم چون دوست دارم. هنرمند پرسید چی؟ پس واسه چی این کارو کردی؟ منظورم اینه که کارت واقعا حیرت آور بود. عین گنگسترها بودی. این کار رو به خاطر باشگاه کردم. هنرمند گیج و مبهوت پرسید از چی داری حرف میزنی؟ این کار رو به خاطر قدرت‌هایی که به عنوان عضوی از باشگاه 5 صبحی ها کسب کرده بودم انجام دادم. این طوری بود که تونستم اون کار رو انجام بدم. روش‌های باشگاه واقعا جواب میده. همشون تمام چیزهایی که در موریس، هندوستان و روم یاد گرفتیم و دلیل اصلی که جونت رو نجات دادم این نبود که تو قراره به زودی همسرم بشی و بچه ها و نوه های عالی و کلی سگ و گربه و احتمالاً قناری داشته باشی. نه، من جونت رو نجات دادم به این خاطر که تو هم
عضوی از باشگاهی و آقای رایلی گفت ما باید کنار همدیگه بمونیم و هوای همدیگه رو داشته باشیم. هنرمند با صدای بلند پرسید داری جدی میگی؟ از آنچه شنیده بود خوشنود نبود. کارآفرین زد زیر خنده. معلومه که نه، دارم سر به سرت میذارم عزیزم، من عاشقتم، من حاضرم هر روز جونم رو به خاطرت بدم. حالا بیا بریم آقای رایلی رو پیدا کنیم، باید مطمئن شیم حالش خوبه. فردای آن روز بعد از آنکه حالشان از پی تجربه دراماتیک بهتر شد، با میلیاردر در سویتش واقع در پنت هاوس یک هتل شیک ملاقات کردند. آقای رایلی روی فرم متمرکز و شاد به نظر می آمد. جوری حرف میزد که انگار تجربه روز قبل چیزی غیر از یک پیاده روی بانشاد در پارکی پر از گل نبوده. دیروز خیلی خوش گذشت رفقا. هنرمند جواب داد اتفاقاً خیلی وحشیانه بود. دارید درباره اون آسیب روحی حرف میزنید. واقعاً یه آسیب روحی بود. میلیاردر در حالی که روی کارآفرین متمرکز بود با افتخار اعلام داشت دوست من، تو دیروز واقعاً یک قهرمان بودی. تو خانم جوان، یک معجزه دوپایی. کارآفرین گفت ممنون. کمی پا به پا شد و اطمینان حاصل کرد که حال هنرمند خوب است. حین اقدام تماشات کردم، خونسردیت رو دیدم، تمرکزت رو زیر فشار روانی زیاد متوجه شدم و همینطور سطح عمل کرده ابر انسانیت رو. هنرمند با شوق و ذوق گفت این الهه جون من رو نجات داد. شما دوتا عاشق تازه دارید مزه فواید پیوستن به باشگاه 5 صبحی ها رو مزه می کنید. حالا خودتون رو بعد از اجرا کردن دوره 66 روزه تصور کنید و بعد از 6 ماه اجرای برنامه صبحگاهی متعالی که تازه کشف کردید تصور کنید که بعد از 1 سال چطور روی قابلیت هاتون سرمایه گذاری می کنید، عملکردتون رو بهینه می کنید و برای دنیا مفید واقع می شید. همیشه یادتون باشه که بزرگترین راهبرها سردمداران خدمت کردن به خلق بود. هرچه کمتر منافع خودتون رو در اولویت قرار بدید و بیشتر روی ارتقای زندگی دیگران متمرکز بمونید، هویتتون رو به عنوان یک امپراتوری ساز اصیل بیشتر ارتقا میدید و به یک تاریخ ساز تبدیل میشید. کارآفرین در حالی که از بطری آب می نوشید تا اطمینان حاصل کند آب بدنش تأمین است، به سطح انرژیش بالاست، گفت متوجه منظورت هستم. میلیاردر پیشنهاد داد میخوام بابت قهرمانی که دیروز از خودت نشون دادی بهت جایزه‌ای بدم. اخباری دارم که فکر کنم باعث میشه زندگیت رو حتی بیشتر از قبل دوست داشته باشی. کارآفرین گفت خواهش میکنم بهم بگید. البته چیزی نیاز ندارم. میدونید من اون کار رو به خاطر عشق کردم، به همین سادگی. دولتمند پرسید خب آماده ای؟ بله آماده‌ام. خب امروز به افرادم دستور دادم تمام سهام اون سرمایه گذاری های مزخرف رو بخرن. بذار اینطوری بگم، پیشنهادی بهشون دادم که نتونن ردش کنن و تیم حقوقی هم وادارشون کرد توافق نامه ای رو امضا کنن و قول بدن دیگه هیچ وقت به شرکتت و حتی خودت و مردی که ظرف چند ساعت آینده همسرت خواهد شد نزدیک نشن. توافقنامه عالی بود نه؟ میلیاردر حین حرف زدن رقص پا میزد و روی کف پنت هاوس حرکت میکرد. بله، عرض کل اتاق را با رقص پا طی کرد. بعد شروع کرد به تکان دادن دستها و رقصیدن با موزیکی که توی ذهنش پخش میشد و در آخر اینجا را داشته باشید شروع کرد مثل رقاصه های استریپ کلاب
جنباندن باسنش. بله، دولتمند صنعتی مشهور که ثروتش بیش از 1 میلیارد دلار بود در آن سویت هتل داشت باسن می جنباند. کارآفرین با خودش فکر کرد اون عجیب ترین آدمیه که در تمام عمرم دیدم. از هر 1 میلیون نفر یکی میتونه اینطوری باشه، ولی حقیقتاً آدم فوق‌العاده‌ایه. در واقع 1 قدم با جادو فاصله داره. کارآفرین و هنرمند به هم نگاه کردند و شروع کردند زیرزیرکی خندیدن. بعد هم برای رقص به میلیاردر ملحق شدند، البته به بهترین شکلی که می توانستند، چون آقای رایلی با وجود تواضعش گاهی در حد شومنها ظاهر می شد. بعد از مراسم رقص مردی را که مربی فوق‌العاده، مشوق مشتاق و دوست بیریاهایش بود در آغوش گرفتند. کارآفرین از دولتمند هنجار شکن بابت سخاوتش برای محو کردن مشکلاتش تشکر وافر کرد. این ماجراجویی تماشایی داشت کیفیتی شبه عرفانی به خود می گرفت. همه چیز داشت بهتر می شد. همه چیز داشت حتی بهتر از آنچه کارآفرین رویا پردازی کرده بود پیش می رفت و حالا از آزمونی که او را به تیزترین لبه زندگیش رسانده بود رها شده بود. در آن لحظه کارآفرین متوجه شد که اگر فرد چشم بینا داشته باشد، در سمت دیگر هم مصیبت پیروزی قرار دارد و در ورای هر وضعیت ناخوشایندی پلی به سمت ظفرمندی ماندگار هست. میلیاردر گفت بگذریم. جلسه امروز خیلی سریع برگزار میشه. در همین لحظه که داریم حرف میزنیم سرپرست پرسنلم داره ترتیب تمام امور مربوط به عروسی شما رو میده. همون گلهای سوسن کازابلانکایی که درخواست کرده بودید، همون موزیکی که پیشنهاد داده بودید و تمام جزئیات در سطح عالی تحت قاعده در اومده. من و تیمم اصولاً کارها رو به این شکل انجام میدیم. در ضمن تمام میهمان هاتون رو با تعدادی از هواپیماهای جتم آوردم. همه اینجان و همه دارن لذت میبرن، به خصوص من. دولتمند سرفه شدید دیگری کرد و بعد 2 سرفه دیگر. حین نشستن روی صندلی چوبی مدرن با روی چرم سفید از همانهایی که پیشوران سوئدی و دانمارکی میسازند، دستهایش میلرزیدند. برای اولین بار ترس در نگاهش هویدا بود. با خودش گفت من این هیولا رو شکست میدم و با بد کسی در افتادی. کیف پولش را درآورد، عکس کهنه همسر مرحومش را بیرون کشید، آن را به سینه‌اش چسباند و تمرکزش را گذاشت روی نکات ضروری برنامه آموزشی صبحگاهی. حالا که اغلب اطلاعات مورد نیاز درباره روش 5 صبح رو میدونید، میخوام 10 تاکتیک به شما معرفی کنم تا اینرسی حرکتی شما رو در زمینه حرفه و زندگی شخصی افزایش بدن. اینها 10 ژست برای قهرمانی هر روزند. فرمول 20-20-20 به شما کمک میکنه تا از صبحاتون کاملا هوشمندانه استفاده کنید. این 10 برنامه در واقع حکم متمم اون رژیم رو دارن تا از این طریق باقی روزتون هم عالی پیش بره. این 10 تاکتیک رو در زندگیتون تثبیت کنید تا شکست ناپذیر بشید و با ارتقا دادن تمام بخش‌های زندگیتون در طول روز پله‌های موفقیت رو به شکلی معنادار به سمت بالا طی کنید. مطابق معمول دستش رو به آسمان قرار گرفت. دستیاری از کتابخانه پنت هاوس بیرون زد و با کوشش زیاد اثر هنری قاب شده بزرگی را با خود آورد. میلیاردر از جا پرید و برای کمک به دستیارش جلو رفت. روی تیشرت سفیدی که دستیار جوان خوشندام و بسیار جذاب به تن داشت این عبارت درج شده بود:
همه رویای تبدیل شدن به اسطوره را دارند تا وقتی که زمان انجام کارهایی میرسد که اسطوره ها انجام میدهند. میلیاردر به نقاشی حیرت آوری از تامس ادیسون مخترع بزرگ اشاره کرد. این یکی از هدیه‌هایی که قصد دارم برای عروسیتون بهتون بدم. روی صورت ادیسون به شکلی مدرن و هنرمندانه این سخنان مخترع بزرگ نقش بسته بودند. بهترین تفکرات در تنهایی و بدترین آنها در آشفتگی انجام می‌گیرند. میلیاردر ادامه داد: به یکی از بهترین هنرمندانم که در برلین زندگی میکنه سفارش دادم تا این نقاشی رو براتون بکشه. اغلب کارهای هنری آپارتمان زوریخم رو همین فرد انجام داده. حالا دیگه به ندرت نقاشی میکشه. این تابلو رو به عنوان یک لطف ویژه برام کشید. شما رفقا اگر این تابلو رو بفروشید میتونید بازنشست بشید. در این یک مورد به من اعتماد کنید. بعد در حالی که دوباره روی صندلی براق می نشست و اطراف پنت هاوس درندشت مشرف به آسمان خراش‌های سائو پائولو را از نظر می گذراند، مؤدبانه از دستیارش درخواست کرد لطفاً نقاشی رو پشت و رو کن. بسیاری از آسمان خراش‌ها روی بامشان هلیپند داشتند تا چهره‌های صنعت که درونشان کار می‌کردند بدون نیاز به تلف کردن وقت ارزشمندشان برای بهره‌وری و عمرشان در ترافیک سائو پائولو به امورشان برسند. چون همانطور که حالا می‌دانید زمانی را که اغلب افراد تلف می‌کنند اسطوره‌ها ارج می‌نهند. پشت این اثر که با هنرمندی قاب شده بود جدولی نقش بسته بود با این عبارت بالای آن: 10 تاکتیک برای نبوغ مادام العمر. میلیاردر به حرف زدن ادامه داد: تامس ادیسون هم مثل افراد معدود دیگر در تاریخ نمونه بارزی از موفقیت‌های خلاقانه و شگرفه و در طول عمرش 1903 اختراع ثبت کرد و از لامپ گرفته تا دوربین فیلمبرداری رو به ما تقدیم کرد و در سال 1901 باتری اختراع کرد که بعدها برای اتومبیل‌های برقی استفاده شد. اون فقط یک مخترع نبود بلکه کارآفرین سطح بالایی هم بود. بله، زندگی اون واقعاً ارزش مطالعه کردن و تجزیه و تحلیل رو در سررسیدهاتون داره تا بتونید بهتر و از نزدیکتر متوجه بشید که ادیسون چطور اون کارها رو انجام میداده. خودش زمانی گفت مشغول بودن همیشه به معنای انجام کار واقعی نیست. هدف نهایی از تمام کارها تولید و موفقیت است و وقتی فرمول موفقیت این مخترع بزرگ رو جزئی نگری می کنید لطفاً روی تواناییش برای تمرکز خیلی عمیق بشید. ادیسون زمانی گفت شما همه در تمام طول روز کار انجام می دهید. درست است، همه همین طورند. اگر ساعت 7 بیدار شوید و ساعت 11 به بستر بروید 16 ساعت زمان گذشته اید و این در مورد اغلب افراد صدق می کند که آنها در تمام طول روز کار انجام می دهند. تنها مشکل اینجاست که آنها تعداد زیادی کار انجام می دهند و من در تمام طول روز فقط یک کار را انجام می دهم. اگر آنها هم تمام زمان مذکور را در یک راستا و روی یک هدف تمرکز می کردند آنها هم موفق می شدند. هنرمند که امروز صبح لباس مشکی پوشیده و بت‌های شبه نظامیش را به پا کرده بود گفت نکته جالبی بود. امروز ریش‌بزی علامت مشخصه اش را تراشیده بود. این نکته برمیگرده به همان موضوعی که در جزیره موریس به همون گفتید که ما با یک مقدار محدودی از پهنای باند ادراکی
بیدار میشیم و هر عامل حواس پرتی که تمرکز ما رو میدزده شانس ما رو برای انجام متعالی کار کاهش میده. چون ما پسمانده تمرکزمون رو روی تمام عوامل انحرافی که اجازه میدیم به فضای کار و زندگیمون وارد بشن جا میذاریم و اگر واقعا مراقب نباشیم کارمون به همون جنون دیجیتالی میکشه که وقتی در روم بودیم درباره‌اش حرف زدید. امروز این قسمت رو خیلی عالی متوجه شدم. وقتی به استدیوی کارم توی خونم برمیگردم قطعاً محیط کارم رو جوری تنظیم میکنم که آرامش کامل داشته باشه بدون هیچ وسیله دیجیتال. در ضمن برنامه دارم زندگیم رو سمزدایی دیجیتالی کنم، حداقل برای چند هفته. نه سراغ شبکه‌های اجتماعی میرم نه به وبگردی تا بتونم تمرکزم رو از نو به دست بیارم. چیزی که دارم درک میکنم اینه که وقتی در فضای پاک سکوت قرار میگیرم باید هر بار فقط روی یک پروژه تمرکز کنم، نه اینکه قدرت خلاقه و انرژی جسمیم رو روی موارد زیادی پخش کنم. این چیزیه که من از حرفهای ادیسون برداشت میکنم. نباید نبوغم رو روی چند چیز پخش کنم، اون هم در حالی که این قابلیت رو دارم که با تمام قوا فقط روی یک مورد کار کنم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.